دوران جوونی که کارا اکسپرسیو بود، آروم آروم اون احساسات قوی جوانی و اون تحولات اجتماعی که در کارام من مشخص بود، خیلی اکسپرسیو بود، یه ذره عوض شد، آرامتر شدم. متنای فاخر، مثلا شعرهای شکسپیر رو من مثلا تاثیر میذاشت، شعرهای نیما رو من تاثیر میذاشت، منو بزرگتر کرد. یه ذره من رفتم بالاتر، زیاد به چیزای اطراف خودم، چیزای کوچیک زیاد توجه نداشتم. یکم رفتم فاصله گرفتم، باعث شد من یه ذره به عناصر تصویری بیشتر توجه کنم. تا اینکه رسیدم به اون دوره از زندگیم که باز این فضاهای اسطوره‌ای اومد سراغ من و من شروع کردم با دیگه آکریلیک نقاشی کردن. ولی نقاشی‌های من بیشتر جنبه طراحیش قوی تره، چون اصلا طراح بودم از اون اولم، تو دانشکده‌ام بیشتر طراحی میکردم. قلم زدنم و نوع رنگایی که استفاده میکنم خیلی از نظر رنگی شاید برجسته نباشه که طراحی برجسته است. چیزی که توی کار من الان میتونم اشاره کنم بهش، این که ترکیبی از نقاشی و طراحیه در توی اجرای کار. از مدیوم خیلی استفاده کردم، از ترکیب مواد خیلی استفاده کردم، بافت و سعی کردم خوب بشناسم. من فکر کنم این اسطوره‌ای که از خودمون گرفتم، یعنی از اسطوره‌های قدیمی ایرانی قبل از زرتشتم گرفتم، اینا همه نمادهای از همین مملکت خودمونه و سرزمین خودمونه. حالا اینکه چقدر خوب بتونم ازش استفاده کنم، تو بعضی کارام هست، ولی مثلا پر طاووس، برای من طاووس تو ایران وجود نداره که تو خیابون رو بری مثلا استرالیا طاووس ببینی، ولی برای من یک بار که دیدمش یک سمبولی از زیبایی شد. خب این اومد تو کار من. یا مثلا وقتی چهره یک قدیس رو دوست دارم بکشم، مثلا یک نمادی از زیبایی بشر رو میخوام بکشم، کمک میگیرم از نقش برجسته ها، از مجسمه های ایرانی کمک میگیرم، میارم تو کار. در تمام طول زندگی وقتی من کار میکردم، ممکن بود یه اسطوره رو یه نماد قرار بدم، مثلا خدای باد، مثلا وای، به شخصیتی برمیخوردم که مثلا تغییر کرده بود، همون ماهیتی که خدای باد داشت که به خاطر باد بودنش همیشه در حال تغییر بود. خب من این موضوع رو میگرفتم، روش کار میکردم. یعنی تمام کارهای من اگر هر کدومش قصه خودشو داره، اون زمانی که رو من چه تأثیر رو من گذاشت که من مثلا اون تابلو شکل گرفته کار کرد.
کارهای من این تقابل خیر و شر، این تضاد، همش دلم میخواد اینو نشون بدم. تو کارامو اگر ببینیم متوجه میشیم که من همیشه بیشتر دولت طیفه، خیر و شر. حالا اسطوره‌های مختلف مثل مینوتور، یه اسطوره یونانیه، یا مثلا اسطوره‌هایی که ایرانیه، اصلش ایرانیه. اینا همه انگار تو عمق وجود هر انسانی احساس میکنم یه تضاد وجود داره. همین آخرین کارم که یه گرگ رو روی دوشه یه آدم کشیدم، یه دفعه اومد تو ذهن من که این بشر همیشه این خوی حیوانیشو بارشو داره به دوش میکشه. مثل اینکه تا بشر وجود داره این خوی حیوانی هم باهاش هستش. این دغدغه فکری منه. توی این اسطوره زوروان هستش که زوروان از بطنش دو قلو میزاد، یه خیر و یه دونه شر. یکی سپندارمز بوده، یکی هم اهریمن بوده، ولی اول اهریمن میاد بیرون، به خاطر اینکه یک لحظه حالا شک میکنه به چی نمیدونم، ولی به هر حال به نظر من گرایش بشر به بد شدنه و این کنترل که آدم رو خودش کنترل داشته باشه، نسل بعدیش رو خوب پرورش بده و انسان بار بیاره، به نظر من یک کار مهمه. یه روز صبح پاشم دیدم مثلا این دنیا با این تهران و این ایران با این وضعیتی که داره، مثلا چجوری رو حواس انگار، چجوری داره همه چی پیش میره، مردم میرن سر کارشون، از اون ور مثلا داعش داره اون کارا رو میکنه. همون موقع بود که سرای بریده رو تو اینترنت من هی میدیدم. این چه اتفاقی داره میفته؟ بعد من این تابلو رو شروع کردم، یه زنی که یه نمادی از صلح میخواستم و اقتدار و تعادل، این رو تو کارم آوردم با تمام اون اسطوره‌هایی که خالکوبی کردم رو تنش، که گذشته‌شه، تاریخش رو تنش خالکوبی کردم، که خالکوبی هم مد شده. میدونیم من خیلی تو کارام میارم. الان تو دستش یه پر طاووس دادم که باز نشانی از زیبایی دنیای ماست، ولی تو پس زمینه یه واقعیتی رو کشیدم با خاکستری، از همون جنگا، از همون مثلا خوی حیوانی بشر. این آدمی که به نظر میاد در حالت تعادله، باز زیرش خالیه و معلوم نیست کجا واسطاده، کجا ایستایی داره، به خاطر اینکه همه چی رو دارم در تغییر و در یک ناهماهنگی هم در واقع آدم میبینه. یعنی هیچ قطعیتی انگار وجود نداره. در تعادل یک بی‌تعادلی وجود داره. همونطور که در خیلی از کارهای مربع و مستطیلم بی خودی نمیکشم، مربع رو به دلیلی میکشم، برای اینکه اون تعادلی که مربع داره، مثلا همین عشق‌های امروزی رو که میبینم بدون صورتن، انگار خودشون نیستن، ماسک زدن، مثلا خالکوبی کردن و انگار بشر داره یه اعتراضی به خلقت خودش میکنه، خودشو میخواد از حالت انسانی در بیاره، گوششو تیز میکنه، خالکوبی میکنه، انگار داره اعتراض میکنه به خلقت خودش. من اینم مثلا یک جزو موضوعی هم که همیشه به فکرش هستم، کار میکنم.